برادری پرسیدن زنی حامل اگر روزه نگیرد آیا گناهکار می شود؟ نه خیر برادر، زنی حامل اجازه داره که روزه خود بخورد و همچنان روزه هم برش جایز است. اگر در توانش است روزه را تکمیل کنه، اگر به تکلیف میشه اجازه داره روزه خود بخورد و باز ایره در روزه های بعد از رمضان قضایی بیارد. و همچنان زنی که شیر میدهد اجازه داره، کودکی مثلا زن کودکی 1 ماه و 2 ماه و 5 ماه و 6 ماه کودکی شیرخور داره روزه خود میتونه بخوره، به خاطری که طفلش ضرر نبینه و باز در ایام بعدی قضای روزه خود بیارد. برادری پرسیدن آیا نمازی پیشین را در روز جمعه با جماعت بخوانی درست است؟ بله، چرا مشکل نیست برادری محترم. اگر در خانه بودی نمازی جمعه نخواندید، پیشین را جماعت کرده با اهل یا با کسی که برابر است میخوانی. برادری پرسیدن سحری خستم و بیدار شدم که بامداد شده است، چه کاری کنم؟ دیگر روزه خود ادامه بدی. از شب نیتی روزه داشتی اما موفق نشدی سحری بیدار شدی، روزه خود ادامه بدی. وقتی غروب شد باز روزه خود افطار کو و این روزه انشاءالله الله تعالی ازت قبول میکنه. برادری پرسیدن آیا ویتر قضا خوانده میشه یا خیر؟ بله برادر، بعضی علما میگن ویتر اگر در روز قضا اگر کسی میخوانه جفت بخواند، یعنی اگر عادت 1 رکعت داره 2 رکعت بخونه، عادت 3 رکعت داره 4 رکعت بخونه. در روز اگر ویتر قضا میره، اما در شب تا قبل از طلوع فجر صادق، حتی تا قبل از نماز فجر هر وقتی برابر کرد ویتر را بخونه. برادری پرسیدن آیا اوکال روزه را بشکند یا خیر؟ البته مراد از اوکال شاید پیشکاری ما میگیم، پیشکاری بوده باشه و پیشکاری اگر برای درد بوده باشه اشکالی نداره، روزه را نمیشکنه. اما اگر برای تقویت انسان بوده باشه با دو صورت پیشکاری روزه را میشکنه. و همچنان از کشیدن دندان پرسیدن. کشیدن دندان مشکل نداره در صورتی که اگر خون داخل شکم نرود. باز اگر خون رفت بهتر است که او روزی خود دوباره قضا بیاره. برادری پرسیدن روزه انسان قرضدار قبول می شود یا خیر؟ برادری محترم، قرض به روزه به نماز به اینها کدام ربطی نداره. قرض یک دایره مستقلی از خودش است و هر کسی که قرضدار است و باید تلاش کنه قرض خود ادا کنه. اگر داره قرض ادا نمیکنه باز ظالم است. در حدیث ها رسول الله صلی الله علیه و سلم فرمودند که مطل الغنی ظلم، تال کردن انسان زندگیدار و ثروتمند در قرض خود این ظلم است. در حقیقت اگر کسی داره قرض نمیدهد این ظالم است. اما اگر نداره تلاش کنه و الله امراش کمک میکنه و در نیتش بوده باشه که قرض میدهم، الله برش آسان میکنه. اما ربطی به نماز نداره، نماز خود باید ادا کنه، روزه خود بگیرد و غیره واجبات دیگر.